یه مرد که واژه مرد رو سفید کرد، یه مرد که مرگ واسه انسان بعید کرد، یه دشت بود که کوه پیشش زانو زد، یه مرد به شکل اسطوره‌ای هر در خط بطلانی بود روی تز سقوط عشق. اون تموم واژه ها رو دوباره تعبیر کرد، پر گرفت تو اوج قصه مرثیه، نخوند اون آب و آتش رو تو شعر بغل هم نشون. وقتی هرکی از سایه خودش دیگه میترسه، پشت هر دیواری کسی داره میلرزه، وقتی برادرمون یا رو داره یا تو بنده، وقتی به هر زن سرکش و یاقی میگن جنده. فروغ شعر تو زندگیمون تکثیر کرد، فریدون قصه رو دوباره تصویر کرد. گم نشد چشاش رو مرگ علاقه ها نبست، نشست اما وقتی که پاشو زدن نشست. اون خم نشد تو اوج و ایستاده مرد، از خورش درگاه ضحاکی نخورد. پدر تو تکثیر یه درد دوباری، پدر تو معنی زندگی شاعرانی، پدر تو خشم کوچه‌ای که تو مشتته، پدر تو شاعر نسلی هستی که پشته، پدر تو تکثیر یه درد دوباری، پدر تو معنی زندگی شاعرانی، پدر تو خشم کوچه‌ای که تو مشتته، پدر تو شاعر نسلی هستی که پشته. وقتی دجال عشق و کشت و از معنی افتاد، تا از گلوی قناری آوازی در نیاد، شبی که حتی جلاد پای جوخه گریه کرد، نعره کاوه مرد و تکبیر سر بچه توی کوچه پس کوچه های شهر، نن دریا پسرای عمو صحرا رو حد زد. روزی که حافظ تو خیابونا چرخوندن، واسه خیام بی خدا حبس تعزیزی بریدن، روزی که صادقو به جرم خودکشی کشتن، هرچی سگ بلگرد شده بود تن، ستاره دیگه تو آسمون نبود، تو اوین بود، زیر پای تک تک بچه هامون مین بود. تموم پنجره ها بسته شد، سیاه شد، امید یه نفس راحت کشیدن تباه شد. برادر و فروخت و پدر مادر رو به لجن کشیدن، هرچی اعتقاد و باور و خدا نشست و گریه کرد و خداییشو پس داد. ابلیس از غصه مست کرد، هرچی خورد پس داد. کلمه ها رو که از تو کتابا دیگه شستن، هرچی واژه بود نشوندن و گردن زدن. مردونگی گم شد و از ریشه به ریش رفت، و گردن یه عده کلاه شد مفت از پول نه. زن و دستمال پیچوندن و سیغه کرد، زبون سرخ اعتراض زیر تیغه کرد. ولی من یه نسلم که از اصلم نیفتادم، یه بغض شکستم و یه حنجره فریادم، یه صورت سیلی خورده و یه کفن دردم، تو از شکل و لباسیم و زنم یا مردم. این روزا میگذره من با این امید زندم، این وضعیت عوض میشه میدونم، این وضعیت عوض میشه میدونم. پدر تو تکثیر یه درد دوباری، پدر تو معنی زندگی شاعرانی، پدر تو خشم کوچه‌ای که تو مشت،